تا حالا شده قهوه بخوری جای اینکه خوابت بپره بیشتر خوابت بگیره؟ امروز میخوایم دلایل این پدیده رو با هم بررسی کنیم. من شاهین جهرومی هستم، به سرزمین قهوه خوش اومدید. قهوه پیچیده ترین ماده غذایی جهانه. ترکیبات شیمیایی بسیار متنوعی در قهوه وجود داره که هر کدوم خاصیت‌های خاص خودشونو دارن. اما قطعاً اون چیزی که بشر رو به این شدت معتاد به قهوه کرده کافئینه. یکی از معدود محرک‌های مجاز. به خاطر همین کافئین هم هست که بشر قرن‌هاست به قهوه وابسته است و هیچ نوشیدنی دیگه‌ای هم نتونسته جاشو بین مردم بگیره. یک فنجان 250 میلی لیتری قهوه که نوش جان می‌کنید، یک چیزی بین 80 الی 100 میلی گرم کافئین داره. همینطور که میدونید کافئین باعث میشه که احساس خستگی و خواب‌آلودگی نکنین. ولی این اتفاق چطوری میفته؟ وقتی شما یک فنجان قهوه می نوشید، کافئین اون از طریق معده و روده کوچیک خیلی سریع وارد جریان خون میشه و بخشی از این خون به مغز میرسه. در واقع یه چیزی حدود ماکسیموم 45 دقیقه طول میکشه تا 99% کافئین موجود در قهوه از طریق سیستم گوارش شما جذب بشه. در بدن ما ماده‌ای ترشح میشه به نام آدنوزین که مسئولیتش کنترل چرخه خوابه. زمانی که ما میخوابیم مقدار آدنوزین کاهش پیدا میکنه و زمانی که بیداریم رفته رفته این مقدار افزایش پیدا میکنه و زمانی که این ماده روی گیرنده های عصبیش در مغز میشینه بدن ما رو با ایجاد کردن احساس خستگی و خواب‌آلودگی آماده میکنه برای خواب و استراحت. حالا وقتی که ما قهوه میخوریم و کافئین از طریق جریان خون به مغز میرسه، این کافئین میره صاف جای اون گیرنده های آدنوزین در مغز میشینه و موقتاً دسترسی آدنوزین ها رو به گیرنده شون مسدود میکنه و باعث میشه که ما احساس خستگی و خواب‌آلودگی نکنیم. خب تا اینجا که خیلی خوبه، ولی چرا پس بعضی وقتا قهوه اثر معکوس میذاره؟ یعنی وقتی قهوه میخوریم بیشتر خسته میشیم و خوابمون میگیره. تحقیقات زیادی در این مورد انجام شده و عوامل مختلفی هم برای این مشکل شناسایی شدن که حتی در آدم‌های مختلف هم علل متفاوتی میتونه داشته باشه. میخوام دونه دونه این عوامل رو الان با هم بررسی کنیم. خواص ضد خستگی قهوه باعث شده تا اکثر مردم دنیا صبحشون رو با یه فنجون قهوه شروع کنن تا انرژی لازم در طول روز رو براشون تأمین کنه. اما از طرفی آمارهای جهانی نشون داده تقریباً تمام مردم دنیا امروزه مشکل خواب دارن. یعنی یا 7 ساعت خواب شبانه رو ندارن یا اگر هم دارن کیفیت خوابشون مطلوب نیست. این باعث میشه که آدم‌ها در طول روز احساس خستگی و بیحالی و خواب‌آلودگی بکنن و به تبع برن سراغ قهوه برای رفع این مشکلات. اما خود این داستان باعث ایجاد یک چرخه منفی میشه. قهوه رابطه مستقیم با بیماری اینسومنیا داره، یعنی خود قهوه ساعت خواب شما رو به هم میریزه. پس وقتی شما در طول روز قهوه میخورید باعث میشه که خواب شبتون به مشکل بخوره و این خواب شب مشکل دار باعث میشه که فردا مجبور شید مقدار بیشتری قهوه بخورید تا اون کمخوابی رو جبران کنه و این چرخه هر روز تکرار میشه. بنابراین در وهله اول نیازه که کیفیت و ساعت خوابمون رو تنظیم کنیم و در وهله دوم هم بهتره حداقل 6 ساعت قبل از خوابمون نوشیدنی‌های کافئین دار مثل قهوه، چای و نوشابه مصرف نکنیم. اما یکی از مهمترین عوامل حس خستگی حساسیت بدن شما به آدنوزینه. یعنی چی؟ یعنی وقتی شما به طور مداوم قهوه میخورید بدن شما برای اینکه بتونه عملکرد طبیعیش رو حفظ کنه میزان ترشح آدنوزین رو افزایش میده. حالا تا زمانی که کافئین در بدن شماست و هنوز متابولیزه نشده جلوی درگیر شدن این آدنوزین ها رو با گیرنده های عصبیشون میگیره. اما کم کم وقتی دیگه این کافئین در بدن از بین میره باعث میشه که این آدنوزین ها در حجم زیادی هجوم بیارن به مغز و شما احساس خستگی مضاعف بکنید. مدت زمان جذب و تأثیر کافئین در افراد مختلف با هم متفاوته، اما به طور میانگین حدود 1 ساعت الی 90 دقیقه طول میکشه تا جذب کافئین به اوج خودش برسه و از اون طرف نیمه عمر این ماده در بدن انسان حدود 2.5 الی
5 ساعته. و اما نکته مهمتر اینه که سرعت متابولیزه شدن کافئین در افراد مختلف متفاوته. مثلا این فرایند در افراد سیگاری خیلی سریعتر و در افرادی که مشکل کبدی دارن کندتر اتفاق میفته. نکته بعدی اینه که در افراد قهوه خور مقاومت نسبت به کافئین شکل میگیره. یعنی در واقع ما قهوه خورا یه جورایی معتادیم، چون بدنمون حساسیتش رو نسبت به کافئین از دست میده، مجبوریم دوزهای بیشتری از قهوه مصرف کنیم تا بتونیم همون تاثیرات رو تجربه کنیم و این یعنی که هی داریم دوز مصرف قهوهمون رو بیشتر و بیشتر میکنیم و در واقع مشکلاتی که تا الان گفتیم مثل حساسیت به آدنوزین و مشکلات خواب رو در خودمون تشدید میکنیم. و اما تاثیر قهوه بر قند خون. قهوه صبحگاهی باعث افزایش مقاومت به انسولین میشه، یعنی شرایطی که سلولهای بدن قادر به جذب گلوکوز از خون نیستن و این پانکراس رو وادار میکنه تا انسولین بیشتری ترشح کنه. مطالعاتی در سال 2020 انجام شد که نشون داد نوشیدن قهوه صبحگاهی مخصوصاً بعد از یک خواب بیکیفیت میتونه باعث افزایش عدم تحمل گلوکوز در بدن بشه. این یعنی چی؟ یعنی حساسیت بدن شما نسبت به دریافت قندها بیشتر میشه و به راحتی قند خون شما بیش از حد نرمال افزایش پیدا میکنه. و در نهایت اگر شما قهوه رو همراه با شیرین کننده هایی مثل شکر نوش جان کنید یا در صبحانه‌تون مواد قندی یا کربوهیدرات مصرف کنید، افزایش شدید قند خون رو تجربه میکنید و این افزایش قند خون ثابت شده که افزایش خستگی و خواب‌آلودگی رو برای شما در پی داره. حالا این به کنار، زمانی که قند خون شما افزایش پیدا میکنه، بعد از این که این مجدداً کاهش پیدا بکنه به حد نرمال برسه، باز هم خستگی و خواب‌آلودگی رو در فرد تشدید میکنه. مشکل بعدی میتونه به کم آبی بدن مربوط بشه. قهوه ادرارآوره و همین دفع آب میتونه باعث ایجاد خستگی و خواب‌آلودگی بشه. نه تنها خستگی و خواب‌آلودگی، بلکه کم آبی بدن باعث کاهش عملکرد شناختی ذهن، کمبود حافظه و همینطور تنش و اضطراب هم میشه. البته مشکل دفع آب بدن بیشتر رو کسایی تاثیر میذاره که مصرف کننده منظم قهوه نیستن. حالا با اینکه قهوه شما رو مجبور میکنه که بیشتر به دستشویی سر بزنید، اما تحقیقات جدید نشون میدن که میزان آبی که در نوشیدنی قهوه وجود داره خودش باعث تأمین بخشی از نیاز بدن شما به آب میشه. و اما قهوه کپک زده، تحقیقی در سال 2013 تونست رابطه مستقیمی بین یک سری از سموم قهوه از جمله آفلاتوکسین و اوکراتوکسین و ایجاد حس خستگی در بدن انسان پیدا کنه. این سموم حاصل فعالیت قارچی هستند که در شرایط نگهداری نامناسب یا زمان حمل و نقل در قهوه به وجود میان و خب متاسفانه بخش عمده‌ای از قهوه مصرفی در سراسر دنیا به این سموم آلوده هستند. من در ویدیوی معرفی قهوه روبوستا مفصل‌تر در مورد سم اوکراتوکسین توضیح دادم که لینکش رو اینجا براتون میذارم. از طرف دیگه مصرف قهوه باعث افزایش هورمون‌های کورتیزول و اپینفرین در بدن انسان میشه و این دوتا هورمون‌های استرس و آدرنالین هستند که با افزایش ضربان قلب و فشار خون در بدن انسان همراهن. حتی برای قهوه خورهای حرفه‌ای هم مصرف قهوه با افزایش ضربان قلب و استرس همراهه و در نتیجه بعد از اینکه اثر کافئین از بین رفت، این افزایش استرس باعث ایجاد خستگی بیشتر در فرد میشه. در نهایت تحقیقات دیگری هم نشون دادن که تأثیرات کافئین در بدن کامل به ژنتیک افراد وابسته است و این یعنی که افراد با ساختارهای ژنتیکی متفاوت تأثیرات متفاوتی رو در برخورد با کافئین از خودشون نشون میدن. حتما تو اطرافیانتون دیدید که بعضیا قهوه هیچ تأثیر روشون نداره، در حالی که بعضیای دیگه به محض اینکه قهوه میخورن کلاً به هم میریزن. حالا با تمام این مواردی که گفتیم چیکار کنیم که از قهوه خوردن لذت ببریم و دچار حس خستگی بعد از قهوه نشیم؟ با چند تا راهکار ساده میتونیم سالمتر قهوه بخوریم و از این نوشیدنی جادویی لذت ببریم. نکته اول اینه که سعی کنید حتما ساعت خوابتون رو تنظیم کنید، حداقل 7 ساعت بخوابید
خواب شب رو حتما جدی بگیرید. هیچ خوابی جایگزین خواب شب نمیشه و همینطور که گفتیم حداقل از 6 ساعت قبل از خواب دیگه قهوه مصرف نکنید. در وهله بعدی دوز مجاز کافئین در طول روز 400 میلی گرم یا معادل حدوداً 4 تا 5 تا فنجون قهوه است. پس سعی کنید از این حد مجاز فراتر نرید. راستی به نظرتون قهوه میتونه اووردوز خطرناک یا کشنده داشته باشه؟ نظراتتون رو تو کامنت برام بگید تا به زودی ویدیوی جالب در این موضوع بسازم. داشتم میگفتم در ادامه سعی کنید در کنار نوشیدن قهوه مصرف قندتون رو کاهش بدید. حالا چه شکر و شیرین کننده هایی که داخل نوشیدنیتون استفاده میکنید، چه نون، قند، کربوهیدراتی که در وعده صبحانه‌تون مصرف میکنید و در نهایت سعی کنید آب بیشتر بنوشید تا دیهیدراته نشید. امیدوارم این ویدیو براتون مفید بوده باشه. اگر مطالب این کانال به دردتون میخوره لطفاً تو کانال سابسکرایب کنید و به دوستان قهوه خورتونم معرفی کنید تا اونام بتونن استفاده کنن. همینطور که همیشه گفتم اگر عشق به قهوه نبود ما الان اینجا نبودیم. مواظب خودتون باشید، مواظب همدیگه باشید و با عشق زندگی کنید.